مامان. بله دخترم. چایی آوردم. درو باز کن. صدای الیناست. الینا صدای الیناست. درو باز کن. الینا چی شده؟ باش درو باز کن. الان چی شده؟ الینا درو باز کن. رام شد. الینا چی شده؟ مامان چی شده؟ درو باز کن. الینا چی شده؟ یه چیزی بگو. چی شده آخه؟ چی شده؟ مامان عزیزم بگو چی شده؟ چی شده عزیزم بگو چی شده؟ چی شده عزیزم؟ الینا چی شده؟ بگو چی شده دخترم؟ چی شده آخه؟ مامان چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ بگو عزیزم. چی شده عزیزم؟ چرا اینجوری شدی؟ بگو علی کجاست؟ مامان من نمیدونم اون کی بود. کجا ولت کرد؟ یعنی چی آخه؟ مامان من نمیدونم اون کی بود. من دارم راست میگم. من نمیدونم کی بود. زندگیم نابود شد. بسه دیگه آروم باش. روشو بگیرش. مامان نمیدونم پسر کی بود. آروم باش. اون منو ول کرد و رفت. آخه چی شده؟ کجا ولت کرد و رفت؟ بگو کجا رفته پسره؟ مامان قسم میخورم من نمیشناسمش. قسم میخورم. نمیدونم چرا علی بهم اعتماد نمیکنه. واسه همیشه منو ول کرد و رفت. باشه مامان بسه عزیزم بسه هیچی نمیشه. من پیشتم قربونت برم. نه عزیزم. اون به من گفت هرزه. نه تو که میدونی من هرزه عزیزم هیچی نمیشه عزیزم. زندگیم نابود شد مامان. مزخرف میگه عزیزم. مزخرف میگه. وایسا من باهاش حرف میزنم. من میدونم اون. یا بخور عزیزم آب بخور. من باهاش حرف میزنم. بخور عزیزم. قربونت برم عزیز دلم. من هرزه نیست عزیزم. بسه. پسر با خون سردی کامل گفت که من الینا هستیم. نمیدونم چرا این حرف رو زد. الینا یکم فکر کن. شاید جای اونو دیدی. منظورم که تو دانشگاه یا با دوستی چیزی. ندیدمش مطمئنم. دارم میگم اولین بار بود. تو که میدونی من به راحتی کسی رو فراموش نمیکنم. آره میدونم فراموش نمی‌کنی ولی بعضی وقتا پیش میاد. خب اون به علی پیاما رو نشون داد و گفت که من فرستادم. تونستی شمارش رو ببینی؟ نه علی پیاما رو دید. اما تو باید ثابت میکردی نه؟ آخه اون پیامو از چه شماره‌ای براش فرستاده شده؟ چه فایده‌ای داره؟ علی فکر میکنه من با یه شماره دیگه بهش پیام دادم. اگه نخواد اعتماد کنه هر کاریم بکنم اعتماد نمیکنه. اون آدم از روز اول بهت اعتماد نداشت. یادت قبل از ازدواج چجوری امتحانت میکرد؟ من از همون روز اولم ازش خوشم نمیومد. متنفرم ازش. ولی اون هنوز شوهرمه. این توفه هم ارزونی خودت. نیازی نیست بهم یادآوری کنی که اون شوهرته. میدونی چیه؟ اونقدر از چشم افتاده که دلم میخواد خفش کنم. من اگه بمیرم هم دیگه بهش احترام نمیذارم. منو ببخش خواهر. چرا اینجوری شد؟ باشه فعلا یکم بخواب. همه چی درست میشه. نه علی من این آدم رو نمیشناسم. ولی یه جوری اسممو صدا میزنه انگار منو میشناسه. خودش بهتون میگه من کیم. تو چت شده؟ این چه حرفیه که میزنی؟ من اولین باری که دارم میبینمت. نکنه دیوونه ای؟ من دیوونه شدم؟ یا تو میخوای دیوونم کنی؟
مامان غذا رو بکش، گشنم شده. باشه. کی زنگ میزنه؟ اگه از طرف اونا زنگ زدن اصلا جواب نمیدی. از طرف کی؟ در مورد کی حرف میزنی؟ منظورم خاله قدسی است. الان اون زنگ زد؟ آره. خب یه بار باهاش حرف بزن ببین چی میگه. مامان حرف زدن تموم شد، الان وقت عمله. الان داره به من زنگ میزنه. به من ربطی نداره، من به شما گفتم جوابشو نده. وا اگه اومد دم خونه چی؟ اون وقت رو وا نمی کنی. علی تا کی میخوای اینجوری کنی؟ تا هر وقتی دلم بخواد. به زینت بگو که غذای منو بکشه، خیلی گشنم شده. باشه به زینت میگم غذا تو بکشه. به سختی تونست بخوابه. اگه یکم بخوابه آرومتر میشه. با اونا تونستین حرف بزنی؟ چه جوری حرف بزنم؟ اگه تلفن رو جواب میدن. نمیدونم چه اتفاقی افتاده. انگار آب شدن رفتن زمین. هیچ کس تلفن رو جواب نمیده. چرا باید جواب بدن؟ اونا از قصد بر نمیدارن که حرفی نزنن. اما بدون حرف زدن چه جوری این مشکل حل بشه؟ وقتی عقلشون بیاد سر جاش خودشون میان و مشکل رو حل میکنن. لازم نیست دیگه زنگ بزنی. رامشا لطفاً درست حرف بزن. اون شوهر خواهرته. شوهر خواهری که دلم نمیخواد قیافش رو ببینم. چه برسه به این که احترامم بهش بذارم. من نمیتونم این کارو کنم مامان، خیلی عذر میخوام. پس چی کار کنم؟ به نظرم بهتره با داداش حرف بزنی، ببین اون چی میگه. نگران نباش، همه چی درست میشه.